این فیلم مستند سندی در بر دارد که اخیراً در کتابخانه تاریخی آکسفورد کشف شده و میتواند درهای جدیدی را برای شناخت تمدن مشرق زمین بگشاید. این سند چیست و با چه هدفی نگاشته شده بود؟ در یک مرور کلی نگاه بخش عمده‌ای از غربی‌ها به شرق‌نشینان، خصوصاً شرق اسلامی، از نوع فرودستانه، بربریت و توحش بوده است، به طوری که خود را از طبقه برتر و مسلمانان را تهی از هر گونه خرد و اندیشه می‌پنداشتند. برای مثال، الکسی دو توکویل، سیاستمدار فرانسوی میگوید: با مطالعاتم به این نتیجه رسیدم که کمتر دینی در دنیا مهلک‌تر از دین محمد وجود دارد. در جای دیگر گوستاو لوبون، فیلسوف و مورخ فرانسوی می‌نویسد: هیچ کدام از رسوم مشرق زمین به قدر تعدد زوجات در اروپا معرفی نشده است. نویسندگان اروپا تعداد زوجات را شاروده دین اسلام می‌دانند. این نگاه خصمانه در خیلی از موارد نیز به شکل افراطی‌تری بروز می‌کرده. مثلا دانته، شاعر و نویسنده ایتالیایی، در کتاب معروف خود کمدی الهی که سفری خیالی به دوزخ، برزخ و بهشت است، تعریف می‌کند: محمد و علی در دوزخ به شکل بسیار سخت در حال شکنجه و عذاب بودند. البته می‌توان تصور کرد که این نوشته و بسیار از این دست‌نوشته‌ها تأثیری بس عمیق بر اذهان غرب و شرق طی سده‌های پیاپی گذاشته است. Unsere Botschaft, unsere deutliche Botschaft ist, wir werden den Islam besiegen. Und die Wahrheit ist, meine Damen und Herren, dass dass unsere Kultur der islamischen Kultur weit überlegen ist. با گذشت زمان، شرق شناسانی معدود ظهور کردند که تلاش داشتند تصویری منصفانه‌تر از شرق ارائه دهند. پروفسور حسن عباس یک استاد دانشگاه در کشور آمریکاست که حوزه فعالیت او شرق شناسی و مطالعات اسلامی است. I'm Hassan Abbas. I'm a professor of international relations at Washington DC in USA. I did my PhD in international relations from the Fletcher School of Law and Diplomacy, Tufts University. There are a variety of reasons for this, and some of the reasons have to do with the bias, you can say, or the critique that the Western world had about Islam. Islam was always seen in a slightly negative light, if I may call that, historically, because it was seen as a religion that challenges the other faith systems which were prevalent in the West, especially in the European context. So that's why there was a reluctance to allow Islamic scholarship. That's why biographies, history in a light in terms of spirituality, in terms of the strength of faith, in terms of the wisdom of Islam, there has been much focus. حدود 300 اندی سال پیش همزمان با علامه مجلسی در ایران دوره صفویه، سیمون اوکلی، استاد دانشگاه کمبریج، کتابی مهم در مورد تاریخ بزرگترین تمدن شرق یعنی اسلام می‌نویسد. نام این کتاب چند جلدی تاریخ ساراسن هاست. او در این اثر سعی داشته است نگاهی غیر جانبدارانه به بخش‌های مهمی از تاریخ صدر اسلام داشته باشد. به گفته ناشر کتاب، در چاپ‌های بعدی بسیاری از محققان و پژوهشگران این کتاب را کامل‌ترین و صحیح‌ترین روایت از پیامبر عرب و جانشینان او می‌دانند. سیمون اوکلی در مقدمه کتاب از پژوهشگران غربی که با نگاهی توهین‌آمیز از شرق و مسلمانان حرف می‌زنند انتقاد می‌کند و می‌گوید نظرات آنها مانع تحقیق بیشتر درباره اسلام شد.
او دلیل این مسئله را فقدان مطالعه صحیح در مورد شرق می‌داند و در ادامه به مقایسه شرق و غرب می‌پردازد و می‌گوید در حالی که نویسندگان غربی مدام از چند همسری صحبت می‌کنند، هیچگاه به این نیندیشیدند که شرقی‌ها چگونه نفرت و انزجار خود را از فحشا و فسادی که در اروپا درگیر آن هستیم ابراز می‌کنند. و یا زمانی که ببینند یک مرد با همسرش 40 سال در اروپا درگیر این مسئله است که کدامشان باید عهدهدار اداره خانواده باشد، چگونه به ما خواهند خندید. باید توجه داشت که دغدغه‌های اجتماعی و فرهنگی اروپا و مقایسه آن با جامعه اسلامی این استاد دانشگاه انگلیسی در 300 سال پیش نگاشته شده، نه در سال 2021. اما این نگاه متفاوت و غیر مغرضانه به انسان مسلمان، آن هم در آن دوران که نگاهی تهاجمی غالب بوده، از کجا نشأت می‌گیرد؟ جواب این سوال در چاپخانه‌ای واقع در ابتدای خیابان فلیت شهر لندن در سال 1717 به انتشار رسیده. کتابی که چندی پیش برای اولین بار در کتابخانه بزرگ باتلین دانشگاه آکسفورد پیدا شد. اوکلی بعد از اتمام و انتشار کتاب تاریخ سراسن‌ها تصمیم می‌گیرد بهترین بخش آن را جداگانه تحت یک رساله مجزا استخراج و به چاپ برساند. جملاتی از علی نام این کتاب است. خورشید آسمان بیان مرتضی علیست. از نظر کارشناسان این رساله تازه کشف شده ترجمه بخش‌هایی از کتاب مهم مسلمانان نهج البلاغه است. Interestingly, he published a short booklet which had some statements and quotable quotes of Imam Ali alayhi salam. And it's so interesting because at that time there was not much focus. The Western academia or the Western scholarship on Islam was not much aware of Imam Ali. So he picked Nahj al-Balagha at that time. He translated some of the sentences. He must be given credit that he was the first one who introduced Imam Ali 300 years ago to the Western audience. وی این رساله را به بانی کتاب اصلی خود آقای توماس فرکه که نماینده مجلس عوام بریتانیا از شهر هانینگتون بوده تقدیم می‌کند. قیمت این اثر در آن زمان 6 پنی بوده و در چاپ اولیه کتاب در زیر نام امام علی خلیفه 4 قید شده است. اما در تنها نسخه در دسترس آن با قلم 4مین خلیفه به اولین خلیفه اصلاح شده است. او در این رساله می نویسد: آنچه در اینجا ارائه می دهم جملات حکیمانه برای هدایت انسانها در امور مهم و درس‌های اخلاقی است. این جمله ها سخنانی از پسر ابوطالب است که کتاب کامل آن حدس میزنم کمتر از انجیل ما نباشد. بعد از 300 سال از مرگ اوکلی، حسن عباس کتابی را برای معرفی بهتر امام علی به جامعه غرب نگاشته است که توسط انتشارات دانشگاه ییل آمریکا به چاپ رسیده است. The book, The Prophet's Heir, The Life of Ali ibn Abi Talib, is a biography of Hazrat Ali alayhi salam. It focuses on Imam Ali's history. So the book talks about Ali's justice. The book talks about the difficult time Ali had to go through during the initial years after the death of the Prophet, peace be upon him. How he used his wisdom, how he used his patience. He knew it was his right to be the first caliph, but he never challenged through military means anyone else. He never used violence. The book is about Ali's life, his justice, his egalitarianism, his patience, and his spiritual status, which is unmatched, which is unparalleled. And in today's world, Ali's life is so extremely important for interfaith reasons, for connecting the Muslims with the West. سیمون اوکلی در ادامه مقدمه خطاب به آقای فرکه چنین می‌نویسد: بعضی از متفکران بر این عقیده‌اند که خردمندی یک ملت را میتوان با میزان پند و نصیحت‌های رایج در میان آنها سنجید. او با این انگیزه این نکته را به مخاطب خود ارائه می‌دهد که پندهایی که از جانشین پیامبر به دست او رسیده و در پیش روی خوانندگان قرار داده میتواند
الگویی درست نه تنها برای شناخت شرق اسلامی بلکه برای هدایت انسان باشد که البته به صورت جدی از طرف عوامل داخلی و خارجی در غرب و شرق مورد سانسور و حذف قرار دارد. وی در توضیحات دیگر اثر خود می‌افزاید خلفای اموی و عباسی از مخالفان سرسخت علی بودند و علی‌رغم نفرت پراکنی و ترویج دشنام به او، نام علی و فرزندانش هیچگاه از تاریخ محو نشد.